الرحیم و صلی الله علی محمد و آله اجمعین. تفسیر سوره واقعه از روی تفسیر ملا صدرا رو با عنوان تفسیر زمینه قرار میدیم و الا نه به معنای اینکه حتما تفسیر خود جناب ملا صدرا باشه. چیزهای اضافه میکنیم، از تفسیرهای دیگه میگیم. عرض بکنم شاید اعراب اضافه کردیم. اگه خاطر مبارکتون باشه ما بسم الله الرحمن الرحیم را قبلا گفتیم و فقط جهت یادآوری عرض بکنم استحضار دارید که بسم الله الرحمن الرحیم اصل و اساس دینه، خلاصه قرآنه. عرض بکنم همونطوری که قبلا خدمتتون عرض کردم بسم الله الرحمن الرحیم شالوده سیر الی الله. ملاحظه کردید که یک جمله روایاتش که الحمدلله بهش واقفید که چقدر روایت درباره بسم الله الرحمن الرحیم هست تا جایی که نیاوردن بسم الله و تکثیر مثل را گفتیم شریک در این تکثیر مثل شیطان خواهد شد. لذا قرآن از زبان شیطان نقل میکنه، میگه و شارکهم فی الاموال والاولاد. یعنی شیطان از چه راهی میتونه شریک در اولاد باشه؟ همین عدم به جا آوردن حقیقت بسم الله الرحمن الرحیم موجب شراکت شیطان در نسل آدم میشه، در اموال، در انفس، در فرمودید شریک میشه. و بعد هم الحمدلله وقوف پیدا کردید که اگر فعلی در این جمله ناقص بسم الله الرحمن الرحیم محذوفه، از باب این که ما هرچی از آدمی سر میزنه رو میتونیم به جاش بذاریم. یعنی بسم الله الرحمن الرحیم اجلس بسم الله الرحمن الرحیم، انام بسم الله الرحمن الرحیم، اتکلم بسم الله الرحمن الرحیم، افکر بسم الله الرحمن الرحیم. اون فعل محذوف عمدن تا هر آنچه از آدمی سر میزند به جاش گذاشته بشه. یعنی به طور خلاصه تمام 24 ساعت و هر آنچه از آدم سر میزنن باید قطعا با بسم الله الرحمن الرحیم باشه. حقیقت بسم الله الرحمن الرحیم هم ملاحظه کردید شد مصداق اسم اعظم الهی. تصور یا یاد اسم اعظم الهی شد بسم الله الرحمن الرحیم. لذا خلاصه هر فعلی ما یصدر علی الانسان، هرچه از آدمی سر میزنه اگر با یاد یار باشد مقبول و بدون یاد یار شریک شیطان می شود. این حتی گوسفندی که با نام خدا در شرع ذکر لفظی مراد است و بس، در حقیقت ذکر لفظی نیست، ذکر قلبی مهمه و اون یاد حقیقت عرض بکنم حقیقت یار مهمه. بدون او حتی گوسفندی را سر ببرید شریک در این گوسفند شیطان، یعنی میته میشه. توقع دارم که درباره بسم الله الرحمن الرحیم روایاتی که پیرامونش در کتب روایت آمده و مطالبی که در جلسات گذشته راجع به بسم الله الرحمن الرحیم خدمتتون عرض کردم یه مروری بفرمایید و ازش نتایج هم بیرون بکشید. اصلا اگر سیری من الخلق الی الحق صورت میگیرد حقیقتش با بسم الله الرحمن الرحیم. اگر رابطه ما بین عاشق و معشوقی هست با بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم حقیقتش کی در سالک ظهور میکنه؟ به محض ملاقات درونی با استاد معنوی. در حقیقت اون ملاقات آغاز این است که سالک گویی دم به دم دارد میگوید بسم الله الرحمن الرحیم. این تصور صورت یار شد. دو حقیقت قرآن، حقیقت دین راستان دید بسم الله الرحمن الرحیم. و بعدم اگر خاطرتون باشه
گفتم نتیجه نهایی حاصله از یاد اسم اعظم این است که خودت تبدیل به صورتی از اسم اعظم میشی. اگر در روایت آمده است المرء یحشر مع من یحب، آدمی با دوستدارش حشر می شود، یعنی با صورتی که یاد می کنی حشر می شوی. چقدر حشر می شوی؟ هر چقدر که این صورت تونسته باشه شما را پاک کنه و خودش به جای شما نشسته باشه به همون اندازه. اگر کاملا شما را پاک کرده باشد و خودش کاملا جای شما نشسته باشد، جلوس شما با او 100% در قیامت. المرء یحشر مع من یحب، یعنی همین. به زبان دیگر میتونیم به هر کسی بگیم ها تو همانی که دوست داری، تو همانی که دوست داری. همنشین کسی هستی در قیامت که دوست داری، بلکه همان هستید که دوست داری در حالم همینطور. جناب پیامبر در زمان هجرت به مهاجرین گفت که هر کس برای هر چی هجرت کرده به همان میرسد. آن که برای حیوانی هجرت کرده، آن که برای زنی هجرت کرده به همون حیوان یا به همون زن میرسه. آن که برای خدا هجرت کرده به خدا میرسه. هر عرض بکنم استاد معنوی هم که محصول بسم الله الرحمن الرحیم است، شاگردش را یا شاگرد معنویش را نهایت تبدیل به خودش میکنه. فرمودید؟ و از اونجایی که انتخاب صورت اسم اعظم یعنی آغاز بسم الله الرحمن الرحیم گفتن، همه اونایی که دارن بسم الله الرحمن الرحیم میگن یعنی لغلق زبانه. آغاز بسم الله الرحمن الرحیم گفتن حقیقی از کی به بعد شروع میشه؟ از اون ملاقات معنوی به بعد. از اون ملاقات معنوی به بعد چه بسم الله الرحمن الرحیم به زبان بیاری یا نیارید، گویی دم بدم دارید بسم الله الرحمن الرحیم میگویید. آغازش از اون زمان ملاقات به بعده. قبل از اون ملاقات هرچی بسم الله الرحمن الرحیم میگویید فقط همان رعایت شرع است و ولا غیر. رعایت شرع ولا غیر. اگر در اون کتاب تأویل مفردات قرآنی که خدمتون هست ملاحظه فرمودید، آمده است آن که ولایت ندارد زنازاده است. فرمودید آن که ولایت ندارد زنازاده است. از بکنم مقصود، یعنی ببخشید مقصود از نظر ظاهر شرع یعنی آن کس که تکثیر مثل شده به دنیا آمده بدون اینکه پدر و مادرش با نام خدا آغاز کرده باشن زندگیشون را، اینطوره. از دید معنوی هم که دیگر الحمدلله خودتون میتونید تصور کنید ماجرا چیست. آقا حتی اگر میوه‌ای میخرید، هرچی، هر مایست رو عن الانسان دیگه بدون یاد عرض بکنم، من نمیگم باطل فعل، به خاطر اینکه صرف اجرای فعل اجرای امر الهی است. منتها پاداشش بسیار اندک است تا اینکه بعد از این ملاقات، یعنی به زبان دیگر پاداش یک مسلمان غیر قابل قیاس است با پاداش یک مؤمن در یک فعل واحد. در یک فعل واحد پاداش این دو بسیار با هم متفاوته. بلکه اگر خاطرتون باشه گفتیم ایمان از زمانی آغاز می شود که این ملاقات صورت بگیره، یعنی ایمان از زمانی آغاز می شود که شما به حقیقت بسم الله الرحمن الرحیم در دلت ظاهر بشه. اگر حقیقت بسم الله الرحمن الرحیم در دلت ظاهر شد یعنی ملاقات صورت بگیرن، از اون به بعد نام طرف مؤمن است. البته افراط تفریط هایی در این قسمت هست. بعضی هم میگویند از این لحظه ملاقات به بعد دیگر طرف گناه ندارد، با اینکه به ظاهر ممکن است گناهی بکند اما گناهش به عهده آن صورتی است که یاد میکند. آیا در روایت زمینه این حرفا رو داری؟ آری. در تشیع شما حتما روایاتی دارید که گناهان شیعیان را ائمه به عهده میگیرد. این به زبان دیگر یعنی اینکه از لحظه ملاقات دیگر سالک گناه ازش دست بر میبنده، هرچند که به ظاهر گناه کند ولی گناهش به عهده اون صورتی است که یاد میکند. گروه دیگر بر این باورن، میگن نه، انتهای سیر وقتی که این صورت توانست
جای خود را در دل مؤمن باز کنه، سفر از خلق به حق به اتمام برسه، از اون به بعد فعلش به عهده عرض بکنه به عهده استاد معنویشه یا یارش. دیگه نکات ظریف دیگری میتونید از این مطلب خودتون لطفاً با تفکر درباره این موضوع استخراج کنید. شد حقیقت سیر الله، حقیقت اصلا مؤمن از زمانی که حقیقت بسم الله الرحمن الرحیم در دلش ظهور کند نامش مؤمن. دیگه چه درباره این حقیقت، چون زیاد دربارش قبلا حرف زدیم، لذا از بکنم فقط بعضی از نتایج را خدمتتون میگم. ما بین گفت و حال هم که بسیار تفاوت است. یعنی تا زمانی که بسم الله الرحمن الرحیم را به زبان میاری مسلمانی، از زمانی که ظهور میکنه در دل دیگه احتیاجی به زبان آوردن نیست. اگر به زبان میاری فقط برای تقویته، برای رعایت ظاهره، الا شما گویی دارید دم بدم بسم الله الرحمن الرحیم میگویید. اگر در این زمینه سوالی هست لطفاً دریغ نکنید و سوال رو بپرسید، چون بعضی از سوال ها موجب میشه که یه ریزکاری آشکار بشه، یه چیزی بیان بشه. و اگر نیست آغاز سوره واقعه رو خدمتتون شروع کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم شد همه چیز. قرآن هم ملاحظه می‌فرمایید که عمل صالح را اختصاص به مؤمن دارد. همه جای قرآن الذین آمنوا و عملوا الصالحات، یعنی عمل صالح مال مؤمنه، مال غیر مؤمن عمل صالح ندارد. مؤمن عمل صالح دارد و نه فقط مؤمن عمل صالح دارد، بلکه مؤمن به یک زبان دیگر، به اون زبان دومی که خدمتتون عرض کردم، همه اعمالش میشه چی؟ عمل صالح. حتی آدم کشتنش هم تبدیل میشه به عمل صالح. ماجرای خضر و موسی را که قبل خدمتتون عرض کردم که در حقیقت خضر داره به موسی حقیقت بسم الله الرحمن الرحیم را بیان میکنه، چگونه آدم را از کفر به شرک و از شرک به توحید میرساند و شخص از قیامت هم بیرون میاد. یه وقت میمیره از دنیا، زنده به قیامت میشه. در این قسمت دوم میمیره از قیامت، زنده به